میزنی فراست؟ یه چه حرفی میزنی؟ یه چه حرفی فراست؟ من همین الان میخوامش فراست من همین بشیر فراست بدش کن بدش کن الو خدیجه خدیجه خوبی چطوری؟ چی؟ من اتفاقی بس دوباره خیلی دونم ترچی کنم خب من اتفاقا تازه قبل که زنگ بزنی هی موضوع فکری کردم خب هی گفتم که خریده الان چون ته دویشینه او برای صابخونه همه شیر داره از این طرف ما مقصرم من بوده خواستم که امشب فراز خدیجه خدیجه سیکن ده امش منم تیگم چه خدیجه منم تیگم چه سیکن منم تیگم چه هم خدیجه همی آسون چی دیگه نیستی سیکن منم تیگم چه گوش بده یه لحظه منم تیگم چه گوش بده ایگم همین امشو وریس بیو خب ما الان تازه قبلش که بخیر بیه خب ما با فراست حرفی زنم یا بلخ گوش بده خیلی از تکون چه هستنده خیلی نیو بیشتر پیش نیومه الان ما آنشو فکر الان فعلا فراستر نرینه خب رفته داخل مغازه و بیا تا ما همین آنشوی خواهم باش حرف بزنم یا ای اتفاق یافته خموده یعنی ده موفقی بود یا هم نه در هر صورت خب تا بعد آنشو بریسی بیایی خب تو 20 دقیقه ایرو بود باشه بریس خدیجه بیو ده خدیجه ما ده حال نه درست خدیجه یعنی چه پاته نمیرو خدیجه اگه درست نبود بی کم ده ایتونه من فکر کنم بابا حرفاسا گوش برم دیگه ما با کارش انجام برم فراست ایخوا حرف خدیجه فراست ایخوا سیمو برا خواسته گوری سیمو موضوع نیفهمی تو ایگون خواب را سیمو خواب را خواسته گوری نیفهمی موضوع نه خدیجه اگه این موضوع گوش بده من دیگه چه خدیجه اگه این موضوع کش پیدا بکنه خب آخر عاقبت خوبی ناره همین آنشو بریز بیو همین آنشو خدیجه اگه نه به ضرر خطه ضرری کنیم فراست ایخا در هر صورت خب چون خودونی خب اگه تنه هم طلاق ندم ایتنام برن زن بسنم فراستا این موضوع دونه میخواستیم بره خواستگوری دارم بهت گیتنم
تا زمانی که تغییر نبود ایره از گوش میدیگم تا زمانی که تغییر نبود هر کاری چی خواه انجام میده. خب ما آنشوی خوام باش حرف بزنم یا ای بو یا نی بو، ولی در هر صورت باید ورگردی خدیجه. اگه خوبی یه روح بهتر، اگه هم نبودی مجبوریم ده واسه میده ادامه زدیم که خدیجه میخوام خدیجه میخوام تو دوباره آواره بودی، میخوام دوباره در بدر بودی خدیجه. بده حال حالا تا اون باش حرف بزنم اون خون خبر تکنم باش تا بعد آنشوی خودم باش حرف بزنم خدیجه. ادامه من امروز باید بگو امشب تشریف روشن کن. اگه تا ساعت 12 شب مدت داری زنگ زدی زنگ نزدی هم این وقت مثل بلخه صافم مثل خلاصان نیستیجو برم دفعه همه برم بخاطر بسم چون رو بسیم خب این کار چون تا این بار باش خدیجه وقتی باش با خاطر فراسد ایقد بخاطر شما خاطر فراسد تا بسم چون میتونی همچه باش باش خدا یا فراست یه دقیقه بیو کار دارم. Etik mi tu خطینا؟ درسته که ها. میخوام باید حرف بزنم ولی اصلا هیچ عصبانی نبود. خب بذار حرف کامل بزنم. خب بذار حرف کامل بزنم اول هیچ فکر تا الان جای کار بعد گفتم که هر چی که گفتی گم باش، هر کار که گفتی گفتم قبولی کنم. همین سبا هم بیسی به خبره خاص رو رسیم هم قبولی کنم چون دیگه ما رو هم گفتی که دوی هستیم در نظر داری هیچ مشکلی با این موضوع ندارم. اگه این خیر هم همین آنشو تا همین آنشو برای باشن حرف بزنیم حتما از این بعد حرفتن. خب ولی فراست یه مشکلی هست من میخوام مثلا یه طوری بود که مثلا خیلی دست من ناراحت بود یا مخم عذاب وجود داشته بود میخوام دوباره این هر روی زنگ من بزنه هی بهم سر گفته اینه بده. من دوباره زنگ نزدم. ها زنگ خود زید اصلا گفت عصبانی نبود. خب من نگم زار دنی خوابیدی. سیگه فقط من بعض فرق کنه. خب آنجا باید حرف بزنم تو با تا که مراجعت بکنم. سیگو من میخوام به کلام او گذشتم و ذهنم پاک بود. میخوام دوباره صبح خیلی مثلا بودی که فراست بچه‌مه کشت. خب میگم اگه خان زن بسونم هیچ مشکلی ندارم ولی میخوام که مثلا سایه گذشته خیلی بر سرمون میخوام خیلی دوباره هی صبح بهم سرکوبه که به نام دویش بچه‌مون کشت بعد دوباره رفت طرف دویش زنده ایستی منو بکشه من اما کور سکو فراست دارم حرفتی زنم بعد سکو هیچ کارم بات نارم هیچ کارم بات نارم هیچ کاری بات نارم. اگه واقعا دونی که کاری بابت خدیجه کردی بچه چه کن دارم به دیگه اومده اصلا میخوام برم بابت خدیجه میخوام برم با خدیجه اکن در خدیجه هیچ اهمیتی سیم نار خب هیچ اهمیتی سیم نار فراست اگه هم بگی که تو کار شردی خب من بالا هیچ کار نارم چون خم دستم دارم به خدیجه میزنه. اگه کاری کردی که بده خدیجه عمدن از دست بره همین هیچ کاری نکردم بنام وقت خودت ما نمیری ها چه چرا مثل خدیجه خب مثل خدیجه خود نمیم بی ها مثل ما بخی بسیارش بگم و بکشمش فراست ده همه اتفاقا بستن خب خیلی دم درفت بنام 100 بارم کشدار کنی به خبر نام و بسیار خدیجه هیچ کاری نچون بسیار خدیجه فراست مخدرون تو دروی کنی خب دروی چی کنم بنام یه هم درو که یه هم راست بگیم ما هیچ کاری نارم فراست بنام درو چی کنم میگه درو نارم استقلال مده ای زنی با کو فراست مده ای زنی با خدیجه در تموم شده ولی از این بعد من دکلن دیگه خوام برم تصمیم من آردم حرف مزیرم میخواستم همین اون دکلن بیت کنم برم دنیا کارت دارم بنام ده هست دکلن
آدم خبر کلو دیگه فراسد من گفتم میخوام حرف گوش بدم ولی میخوام بزنیم دوباره دروغو میخوام دوباره زنده ما بحثو که تو بخی عمدن این کار بخیر مثلا خبر ندارم به خدیجه گم من تصمیم گرفتم تو خود قطعا دونی که خدیجه خوش مریض بی فراسد سیم عجیبه فراسد تو این همه باش مطلب توی که این همه باید زره خب درسته باید فهمت داری چردم من این نبیام فراسد ولی خبره به ترش ندارم بینم باور ما بعد بیام من خبر کلو فراسد ولی گم سگم من تصمیم گرفتم نه خدیجه نه کارش دارم نه کارم هم دارم بده ایران فراسد دیگه ده کوری خبره فراسد بده کار سینا بعد بیام بده میخوام میخوام بزنه دروغو بیا بده میخوام بشیرو بابا ترجم فراسد بشیری گم میخوام خبر کلو فراسد میخوام زنده دروغو فراسد بالاخره بنام من اصلا درستی نچردم بشین باور بکن باور نکن فراسد تو معلوم این این زنده من میخوام با دروغ فراسد میخوام با دروغ بود میخوام که واقعا عمدن مثلا زنده اگر که با گوشه میتونی زنده من بده با کن ده درو نارم ده فراسد دو از این بدلی میخوام زنده ای ما باعث بگو که مثلا تو عمدن زنده خیلی خراب کنی اگه کاری کردی همین الان فهم بگو که فراسد میخوام هیچ عذاب نداشته فراسد اگه کاری کردی و با کن کار نارم فقط میخوام دوباره من ادامه زندگی سی مشکل پیش ببرم بنام ایگو درست با خدیجه بر رفتاری کردم با خدیجه بر بیرون همه بدانم مثلا بسه شاوردم هر سر به بدای بیشتری اومد ولی من خبر به تش ندارم مثلا کشتم اصلا مثلا تلفن چی کارش داره مثلا کشتمش به حالا که به این سیخاسی برای کلو دخواست که من دیر نمونده فراسد سیته خدام دویسی سیته من هر کاری چنان بخاطر تو بعدم تو بگو مثلا خبر کلو بنام خریدن ایزه‌ام باش نی ساختم نی خواست خریدن ایهونه واسه نی خواست خریدن ایهونه پا بجره خواست خریدن بره از ایهونه بره و بچه خریدن هم نکشتم زیدمش باش بعد بیرم و هونه بیسمش سرا خواستم بچه خوش مکمش بمیره نشاشم به منای مهبه من تومت بزنم بگم بچه ما کشتی فراسد این حرفت تو یعنی تو واقعا این موضوع نقش داشتی یعنی تو این خیلی این بچه بمیره من زیدمش باش بعد بیرم باش می ساختم این زیدمش ولی خبر رو به تش ندارم لامو شاید هم مثلا به خاطر همون زیده بچه این بچه بیارم بنا اصلی هم بدون خدیجه خوش نبته اولش بی زالش یه ترسو بی استرس داشت مشکل خیلی خدیجه هم داشت می کار هم چردم از یکی چردم خدیجه میهونه نباسه دونم که خیلی زن بچه علش ترسات داشت ولی قبول که چون تو مدی قضیه یه خورده تاثیر داشتی این از قبول تاثیر داشتم ولی عمدن این بسنه بخواه نکشتم خبرش ندارم خسی ایگم از یکی چردم یه دونه ایزهی خب فراسد خسی چی کاری کردی؟ چی کاری کردی؟ ولی این بچه شاید خوش اله داشته بود فراسد ولی من اگه تو باجر بحثی کردی فراسد این بچه بیرن شاید خب اگه تو باجر بحثی فراسد سیمون تو درستی ولی من عمدن این خبره بچه ندارم فراسد تو نباید که به فکر فراسد تو نباید که به فکر بگیری فراسد من باش بر رفتاری این چردم ولی خبر رو بچهش ندارم برم فراسد این کارت خواستم اشتباه خریدم میهونه نواسه برم فراسد به هر اتفاقی هم بیفتاد بچه نبی نوید تبی من خدمت خلیجه نه ولی نوید نمازی فراسد اما که بچه بی بچه من حساب یوبی درست بچه نیستم ولی بعد نخریده من فراسد چیزی تو حرف میزنی تو چیزی تو حرف میزنی من قشنگ دارم راست میگم هیچ وقت درو نیکنم مثل خریده هم نیستم باید بزن رزاقی نخریده زنی اصولا مخصمی خیلی گونه من خبر نهارم فراسد این حرف خزیلی ما آن شو به خلیجه گام ولی بیو همین رو فقط خواستم فراسد تمام این تانجی که رجب اصلا شاید خوش استرس داشت شاید استرس مثلا من بینگو فراسد تمام این تانجی خیلی دونستم و استرس مثلا میگه خوش کده فراسد بس چی بگم فراسد چی توش نکنم برم تو خواهران شوش کنی بزن خریده بچ نراسم فراسد یه حرفیه یه حرفی تیزنی فراسد یه حرفی تیزنی یه چه آسانی فراسد من همین الان میخوامش فراسد من همین الان میخوامش فراسد ایگو من خیلی نمیخوام الان خیلی من قره با کی حرف بزنی
همه چیز الان من نقشه مقر خریدم تو چقدر احمقی که قرار باور کردی الان ساعت بیام که الان ایگو چقدر احمقی که باور خریده واقعا خرید کارتونو چی باید میگم؟ الان خریده مقر همش به نقشه مقر فراسته اینقدر احمقی که باید موضوع با باور کردی معدونستم چی تو خیلی نبرده نه اونو الان مجنون بیو خب فراسته مجنون بیو من خب مشهد شدم تو فراسته اصلا چه خیلی مثلا ماشی بود برای الان خریده درسته تو خلاص چه با خریده تو خلاص همه قیمت تام همه سن باز که میگه دارم من کاشو واسیت میگم سیت میگم میگم فراسته میگم اصلا الان که فیلم تام هست خب از کوی معلومه که مثلا ادامه بود که با خدایی ساختن بهتر برم کوی معلومه ها من نداری خدایی بیشتر برسید اصلی نمیتونی ولی تو نقش داشتی چیه؟ یعنی تو باش کن بیا تو خلاص چه دیگه بیا تو بشیر فراسته بلش کن بلش کن الان شوی همسایه خوی میخوام یه جربسی میتو سعی تو خود مریض بی خود استرس داشتی اون من شرط مثلا گردن اون ها من قشنگ سیش توضیح دادم حرف زی خب سیش توضیح دادم گم با خدمت ساختم ایزدمش ولی خبر به مساج نداشتم اعترافت معلوم نیست چه ادامه تعچر میکنم ادامه مثلا چه خوش استرس باش خوش پایین خیلی ساعت بشی الان شو مدرک ندارم که مدرک معلومه خیلی بشی ساعت خیلی بشی ما خواست که این حرف رو خواست صبح خواهم بهت دیگه خواستم از هایی به کلی بیارم حرف نشون تو غلط چیدی و چی بیارم ها اطاعت روز و چین دوی دو پلیس دام میمونم ولی اونم که صحابه بابا بوبره چه صافه بشیرو نیشینو بابا همه خدمه بیاری رو با کلی خواهم بیار بیرو خب این خواهم فیلمش چکار دارم دومش رو دیره ده صبح خواهم یه پیاری چکیه بیارم فیلم نشونش بدم فیلم رو سکنه اگه ترسیم با این فیلم محکومش کنیم خود کارش نارم اگه هم به نبو بی مثلا خیلی کنی ها؟ فراسته از این خیلی کنی خیلی باید به قیده ما قشنگ سیر دوزی دارم ما قصد ببینم فقط هم گفت اعتقام به بلش کن خیلی بلش فکر دی با این کارل دیتایی ما اجرا که هر کاری کنی فراتر هر اتفاق بیفتی ما اجرا نیبون ایبوی سب ایبوی بلش الان بلش بالا بالا الان یه چند کسی خدمت مریضی خدمت مارزه نیتین ها؟ تو چه خواست دستش کنی؟ مریضی دارم بعد اون میرم مثلا حالا چند باشی میرم مثلا تو دارم بده خیلی پیش دارم خب الان خستم زیاد حد به سعی دارم صبح خواهم این فیلم نشون شما شو تلفنشون بشید بدم خب تو هم چی الان هم بابا شوی چی هماهنگ کردی سو شما هم چی الان شوی همسایه خوی انتر واسطی زشت چی بوده آبرومون فراسته نشت تو بلشید آقای خاطرم شما برید خونه این فیلم صبح برزین سه فلشی ببینید تا تحویل ما بدینش فقط به نام خیلی زد فیلمش که همه صبح تاش نشون دید اون یعنی حرف اصلا فاطمه که من هنگوی نمی‌گذره اصلا سوسه فیلم داشته باشه